همکنون مقام عظمای فضاحت رهبر الدنگ نظام با فیس نارض چکش خورده و جسم ناقص قط خورده وارد می شود. راستش بنده دل و دماغ درست و حسابی ندارم. ابرامم که کوکو شد، انتخاباتم که هر چی زور زدیم آخرش محل سگم بهمون نذاشتن. این زرشکیانم نفهمیدیم از کجای او رفت تو پاچمون. نظاممونم که به آبچش گفته زکی. خلاصه حسش نیست. مخبر اون آفتابه رو بردار بیار تنظیفش کنیم تموم شه بریم. با سلام تو روح پرفضیحت معمار کفنپاره نظام و با عرض ارادت به درز عبای مقام عظمای فلاکت، با یاد قاسم کتلت و محسن املت و ابراب کوکو. عجب سفره‌ای. جا داره از خلبان هلیکوپتر رئیسی تشکر کنم که کوبید به کو، ابرامینا رو کوکو کرد، باعث شد ما به یه نون و نوایی برسیم. من برنامه که ندارم، بعد معدم که ندادم، فقط همین معنویات عظما میمونه و سیاست‌های کلیش و یه چیزی تو این مایه ها. روی ذوب شدن و رب شدن تو عظما هم تاکید میکنم. عظما آفتابه رو بیار بشوره ببره. ببین زرشکی، دست از پا خطا کنی خطیت میکنم. هر چی من گفتم همونه، وگرنه استخر فرح در انتظار. عظما خاطر جمع عبا رو بسپار به من، جرواجر کردنش با من. خاک بر سرت، هنوز لباس پوشیدن رو یاد نگرفتی تو؟ این چه کتیه؟ از روزگار منم چروکتره که. عظما خونتو از این که از کثیفتر نکن. سیاست‌های کلی تو قربون. برو بری. یهو چسبیدی به ریش من، آخ تو سی ریش من، نمیشی تو رئیسی من، آس و جفت شیش من، شدی بیاره شورم تو، ریاست جمهورم تو میدی به باد نظامو، میکنی توی گورم تو. عزی تو چقدر طولکی، انتخاباتت دوقکی، به من و تو ملت زدن پتک تحریم و توفکی. حالمو خراب کردن، این دلمو کباب کردن، من مریضم و دکترا همه منو جواب کردم. بیا من گوجه میخوام رب بشه، توی جسم لابست زب بشه، میخوام بشم رئیسی مته، اگه اصل نمیشه صبح بشه. گشت ارشاد و اورا بنداز، موشک و همه تو پرواز، باس بریزی تو جیم من، پول نفت در آمده گاز. عزی تو زیاد سخ نگیر، باشه تو بگو کی وزی، هر طوری باشه این فشار میکندمون خواب کشی. با ما نکن کار، آخه حال روز ما هم زاره، دشمنا میگن که این سر این حسر ماره.